علیکم و رحمت الله و برکاته. اولا همه شما برادران عزیز و این روز سعید و این روزی که مغفرت گناه بنده می شود شما را تبریک و تهنیت می گویم و یک جایه با شما دعا می کنیم و حرمت فذکرونی اذکرکم. خدای ما و شما می گوید هرگاهی که مرا یاد می کنید من هم شما را یاد می کنم. ادعونی استجب لکم، هر وقتای مرا اگر بخوانید دعا کنید من شما را اجابت می فرمایم. خاطر به حرمت این وعده های خداوندی ما و شما دستی به دعا می برداریم و از خدای خود دعا طلب می کنیم. اولا پروردگارا به سوی تو دستی بندگی برداشتیم به امید آنی که از گناه خالی نیستیم. خدایا گناه های ما بندگانت را مغفرت بسازی و خدای مهربان در دل همه ما بندگانت محبت خودت را، پیغمبرت را، قرآنت را، اسلامت را خدایا مستحکمتر جایگیر بگردان. و خود گفتی فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه و اما من خفت موازینه فامه هاویه. خداوند میگوید هر کسی را که اگر ترازوی اعمالش در روز قیامت وزنین شد از نیکی، هر آینه از نعمتهای جنت برخوردار می شود. و هر کسی را که اگر ترازوی اعمالش در روز قیامت از نیکی ها سبک شد و بدی هایش زیاد شد، فامه هاویه، هر آینه دوزخ او را چکار میکند؟ به خود میکشد و به خود میگیرد. پروردگارا با امید این دستی به دعا برداشتیم که خدایا نیکی های ما را در دنیا زیاده بگردان و فردا ترازوی اعمال ما را از نیکی ها پر بگردان و بدی های ما را خدایا کوره بساز و گذشتگان ما را پروردگارا رحمت و مغفرت بگردان. بیماری هایی که در این جمعیت داریم، در خاندان داریم، همگی را شفای کامل، شفای عاجل نصیب و روزی بگردان. مرادها، مطلبها، مقصودهای نیکی که در دل داریم خدایا با فضل کرم خود همگی را برآورده خیر بگردان. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتك یا ارحم الراحمین. موعظه‌ای که جمعه پیشین داشتیم در باب احترام پدر و مادر بود و البته خیلی موضوع جالب و موضوع خیلی لازمم برای همه ما و شما هست. پیش از آنی که دوام این موضوع را برای شما باز وسیع‌تر و پرتر کرده بیان کنیم، اولا حدیثی از پیغمبر خدا را برای شما تحلیل میکنم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید من استيقظ من نومه و قلبه معلق بالمسجد فكأنما احیا لیلة القدر. پیغمبر خدا فرمودند کدام از امت من هر آینه سحر از خواب بیدار می شود و در دل او معلق بالمسجد، در دل او نیتی هست، اراده هست، مقصد هست. چی مقصد است؟ این که امروز من نمازهای خود را در مسجد ادا میکنم. هرگاهی که اگر امت من با این نیت از خواب بیدار شود و بعد بیدار شدن در دلش و ارادهش همین مقصد و همین نیت را جایگیر بسازد، رسول اکرم چی گفتند؟ هدیه اینه، مکافات آن کسی که سحر با مقصد در مسجد نماز با جماعت خواندن یا 5 وقت نماز همان روزه را در مسجد ادا کردن، رسول الله هدیهش گفتند که فکأنما احیا لیلة القدر،
همچنان است که با این نیتی نیکش ثواب همان عبادت شب قدر را نائل می‌گردد. لیلة القدر خیر من الف شهر. خدا در قرآن میگوید شب قدر عبادتش به چی برابر است؟ یک شب عبادت شب قدر به 1000 ماه در راه خدا عبادت کردن انسان نائل می‌گردد. یک نیت سحر که شما به نیت مسجد در جاگه خواب خود یا بیرون از جاگه خواب خود نیت میکنید، خداوند 1000 ماه عبادت را در نامه اعمال هر کدام شما کتابت میکند. خوش به حال آن برادرانی که در مسجدهایی که در محله و شهرهای خود دارند با این مقصد سحر بیدار میشوند، طهارت میکنند، از نماز جماعت بامداد سر کرده تا خفتن نمازهای 5 وقته را در مسجد ادا میکنند. بعد این چی میشود؟ بعد این خداوند بر این ثواب و بر این مکافات بنده را نائل میگرداند. رسول اکرم میگوید حب المسجد من الایمان. دوست داشتن مسجد این چه است؟ نشانه ایمانداری انسان است. انسان ایماندار مسجد را دوست می‌دارد. رسول الله حدیث های بی نهایت زیاده در باب محبت بر مسجد و آمدن ما و شما به سوی مسجد بی نهایت حدیث های زیاده از رسول اکرم روایت شده است. در دیگر حدیث میگوید پیغمبر اذا خرج المؤمن من المسجد نادى ملك من السماء. وقتی که بنده مؤمن از مسجد بیرون می شود، یعنی بعد آنی که نماز ادا میکنیم، نماز که تمام شد ما و شما از مسجد که بیرون می شویم، نادى ملك من السماء، از آسمان یک ملائکه فریاد می زده است. چی گونه فریاد می زده است؟ افسوس که اون فریاد ملائکه ما و شما نمیشنویم. وای می گفته است استأنف العمل. ملائک می گفته است من خرج مؤمن من المسجد نادى ملك من السماء يا ولي الله استأنف العمل فإن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك. پیغمبر خدا گفته بود است هرگاهی که بنده مؤمن از مسجد بیرون می شود، ملائکه از آسمان فریاد می زده است. چی می گفته است؟ می گفته است ای مؤمن، ای ولی الله، ای دوست خدا، استأنف العمل. همین برآمدگیت از مسجد بار آخر برای تو نشود، بلکه کاری کن که دائم آمدن تو به مسجد دائم و دائم باشد. زیرا که هرگاهی که تو در مسجد داخل میشی و از مسجد بیرون میشی، به تحقیق خداوند گناههای تو را همگیش مغفرت میکند. که ام ولدته امو، مثل مادری که فرزند تولد میکند که هیچ گناهی در او نیست، مثل همون ما و شما در حالت داخل شدن مسجد و از مسجد بیرون شدن این مکافات نائل میشویم. البته از این حدیث ها ما و شما باید به این مقصد بیاییم که اولا محبت مسجد در دل همه ما و شما باشد. چگونه ای که در تعمیر خانه های خود و در بهتر کردن خانه های خود کوشش میکنیم، در کدام مسجدهایی که ما و شما محله هایی که زندگی میکنیم باید در آبادانی مسجد خودمان هر کدامان یک سهم معینی داشته باشیم و باید فکر مسجدها، آباد کردن مسجدها، چه از صرف کردن مساله ساختمانیش باشد چه از عبادتش باشد، باید که ما و شما البته قفامانی نداشته باشیم. خدا در سوره توبه به ما و شما چی میگوید؟ انما یعمر مساجد الله من آمن بالله و بالیوم الاخر و اقام الصلاة و آتوا الزکات ولم یخش الا الله فعسى اولئک یکونوا من المهتدین. در سوره توبه در آیتی از 18 این سوره چی میگوید؟ خداوند میگوید با درستی این که مسجدهای ما را، خانه های ما را که ها آباد میکنند؟ کسانی که ایمانی بر خدا دارند،
ایمانی بر روز قیامت دارند، ایمانی به پیغمبر دارند. اینها کیا هستند؟ کسانی هستند که آباد کننده این مسجد هستند. خداوند در دوامش گفت ولم یخش الا الله، و اینها کسانی هستند که از کسی نمیترسند بجز از خدا. فعسى اولئک یکونوا من المهتدین. اگرچند که عسا در معناش به معنای رجا میاد، امید میآید، لکن ابن کثیر میگوید در هر جای قرآن که معنای عسا آمد این به معنای وجوب است، یعنی البته به البت کسانی که آباد کننده مسجد هستند خداوند اینها را در روز قیامت نجات میدهد. خوش به حال اون برادرانی که امروز در نمازهای جماعت و یا در عمارتهای مسجد کار میکنند، سهم خودشان نگذاشتگی هستند. یک ام محجون گفتگی یک زن سیاه‌پوستی بود، میگه در دوره های رسول اکرم و دائم کار این مادرمان رفتن همون مسجد بود، خس و خاشاک مسجد از مسجد بیرون میکرد. روز از روزها میگه رسول اکرم به قبرستان گذر کردند و با بین همون قبرستان نگاه کردند که یک تازه قبر دیدن، یک قبر نو. گفتند که یاران من این قبر کی است؟ گفتند این قبر ام محجون است. گفت همان کسی که مسجد ما و شما را میروفت تازه میکرد؟ گفتم بله. گفتم برای چی در جنازه اون کس ما را دعوت نکردین؟ صحابه گفتن پیغمبر خدا روز گرم بود و ما نخواستیم که شما را آزار دهیم و در این روزهای سخت و گرمی شما را بیرون از خاندان کنیم. از این خاطر ما خود تکفین و تجهیز این مادر را بجا آوردیم و در بهترین صورت او را بر قبرستان برده گراندیم. رسول الله گفتند اصحاب من شما فراموش نکنین که بر کدام جنازه که من جنازه کنم وی در روز قیامت از شفاعت من برخوردار میگردد و هر یک مرده که در این محله و دیار می شود البته مرا بر بالای جنازه اون کس خبر دهید. گفته رسول الله چیکار کردند؟ به سوی اصحاب این چنین امر کردند و بعدا میگه به سوی همون قبر گشت، گفت ام محجون آیا کدام کار دنیایی برای تو در قبر فایده آور شد؟ رسول اکرم صدا را میشنیدند و داخل قبر را میدیدند. میگد مدت ایستاد، اصحاب میگد که رسول اکرم هم سکوت کردند. بعد مدت به سوی من گشت گفت مادرمان ام محجون به سوی ما ندا کرد که مسجد میرفتم، مسجد تازه میکردم، دائم در آبادی مسجد بودم و همین سبب شد که من از فتنه های قبر نجات یافتم. و رسول اکرم گفتند خوش به حال اون بنده که در آبادانی مسجد سعی و کوشش دارد. در این باب البته گپ‌های زیاد در فضیلت مسجد موجود است و ما هم نو الحمدلله که این مسجد هفته گذشته اگرچه در چشم شما میرسد نمیرسد، خیلی خراجات زیاد و خیلی یک 4 روز یا 5 روز در این داخل کار کردن، خراجات های زیاد کردن و این تعمیر دیوال ها همه از قسم بیرون از نو شد، سفید کرده شد، درها همه رنگ کرده شد و دیگر بعضی کارهای دیگر هم البته هست انشاءالله از فردا با سر میکنن. خدا خواسته باشد باز در نیت برای آبادانی در پهلوهای مسجد برای بهبود کردنش هم نیت ها هست، لیکن برادرها در اینجا یک قسم برادرها خراجات ها کردن، انشاءالله در حدشون دعا میکنیم. بعدا موضوع را شروع میکنیم. برادر اکای جمشیدمان 60 سامانی، حاجی خالوف که البته خدمت اولشان نیست، چندین بارها باز هم گفته و ناگفته 1150 سامانی. برادرمون شیرعلی 2 قطی ایمولسیا دادن، محب الله 50 پیاله و 2 قطی لک دادن، حاجی تورعلی 130 سامانی دادن، حاجی طلبیشا 50 سامانی دادن، برادرمان آدینشا 50 سامانی دادن، شریف خان 20 سامانی داد، حاکم برادرمان 25 سامانی دادن و اینجا برادرها خدمت کردن، یاردمچی ها در استان اکای فیضلی که خیلی اونم خدمتش در همین مسجد زیاد است، با همراه اکای داستی و خلاوری همین مسجد، فرزندای اکای داستی و دیگر برادرها در اینجا سعی و کوشش زیاد کردن، یعنی خدمت جانی هم کردن اگرچه پولی هم نکرده باشند. و یک برادر میگه در بازار در یک چاینی که برای همین مسجد خریدند و خدمت ها در
آوردن این مصالح ها کردن. خدایا این همگی را عمری دراز و تنی صحت و خاطر جمع خدا نصیبشان بگردانی. و خدای مهربان چگونه که رسول اکرم گفتند من بنا مسجدا لله بنا الله قصرا فی الجنه، حدیث ترمذی است. پیغمبر خدا گفت کسی که در مسجد، کسی در دنیا از برای خدا مسجد را آباد میکند یا سوم برای مسجد روانه میکند، خداوند قصر در جنت برای او بنا میکند. خدایا برای این برادرانی که خیر احسان کردند، خراجات ها کردند، بهترین قصرها را خدایا برای اینها بنا بسازی و عمر دراز و تنی صحت خدا نصیب و روزیشان بگرداند. آمین و رب العالمین. بعد از شما خواهش میکنم که در کدام مسجدی که نباشد سهم خطانه بگذارین. انشاءالله این حسرت نیست، پشیمانی نیست. فردا باز برای کم دادن یا نکردن تان پشیمانی دارد و لکن هیچ. عبدالله ابن مسعود می آید حدیث سألت النبی ای العمل احب الى الله تعالی. حضرت عبدالله ابن مسعود می گوید از پیغمبر خدا سوال کردم، پیغمبر خدا کدام عمل از همه دیده محبوبتر و شیرینتر و خوبتر به سوی خدا هست؟ رسول اکرم میگه گشته گفتن الصلاة علی وقتها. سه عملی هست گفتن پیغمبر خدا که دوست داشته ترین عمل به سوی خداوند هست. گوش می اندازیم کدام عمل هاست که این عمل ها را خدا دوست می دارد. وقتی که خدا که اون عمل دوست داشت، ما و شما بر همون عمل اگر چنگ می زدیم، ما و شما را خداوند چکار میکند؟ دوست می دارد. یکم رسول اکرم گفتند نماز در وقتش ادا کردن این یکی از عملهایی هست که خدا این دوست می دارد. امروز اکثر سوالهایی که در ما می شود 30 دقیقه بعد شام و 35 دقیقه بعد شام و 40 دقیقه بعد شام نماز خفتن بخونیم جایز است یا نه؟ نه، البته جایز نیست. بین امروز فتوای علمای ما و شما تا 1.5 ساعت اجازت دادن که بعد شام شما میتونین که بعد 1.5 ساعت نماز خفتن تان ادا کنید. مادامی که حکم علماست در گردن ما و شما، واجب است اطاعت کردن او. اطیعوا الله اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم. اونا اولو الامر هستند در ما و شما، باید که اطاعت کنیم. اگر چی مثال در 40 دقیقه و 35 دقیقه نماز خواندی، اون نمازم نمی شود و اون عمل در نزد خدا محبوب هم نیست، دوست داشته شده هم نیست و خداوند محتاج نماز تو هم نیست. از این خاطر از همه شما خواهش میکنم بین همون یک امت اساسی شیم، بین یک نماز بخونیم که از اون نماز ما و شما در نزد خدا یک برکات و یک ثواب در نامه اعمال ما و شما شود. اون نمازی که سراستی موار ما و شما میخونیمش، نمازی که بی طاقتانه ما و شما میخونیمش، و چگونه نماز میشود؟ بین یک شخص آمد داخل مسجد در آمد نماز خواند، رسول اکرم چی گفتند نماز را از سر بخوان. خیستن امر پیغمبر خدا را بجا آوردن، باز خیستن باز خواندن، رسول اکرم گفتند از سر نماز بخوان. باز خواندن، 3 بار تکرار شد، رسول الله گفتند باز نماز از سر بخوان. گشته گفتند رسول اکرم من دیگر از این دیده زیادتر نمیدانم، چه هست معنی نماز من؟ رسول الله گفتند که اعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. خدا را چنان عبادت بکن که خدا همچنانه که خدا را تو میبینی، و اگر چنده که خدا را تو نمیبینی لکن خدا تو را میبیند. خدا را همچنان عبادت کن. اصلی فإنک لم تصلی، از سر بخوان نماز، زیرا اینکه تو نماز نخواندی. برای چی بود؟ برای پیغمبر خدا نگاه کرد که بسیار تیز رکوع میکرد، تیز سجده میکرد، مثل همون مرغ دانچینی که هست در کتاب ها می آید. امروز اکثری ما و شما همچنان نماز داریم، تیز نماز ادا کنیم، لیکن این نماز در نزد خدا هیچ قدر قیمتی ندارد. رسول الله گفتند دوست داشته ترین عمل به سوی خدا چی بود است؟ نماز در وقت خودش خواندن، نماز در وقتش ادا کنیم. نمازی که در وقتش نباید، شناختن وقت خودش فرض است. اگر در وقتش نماز نخواندین نماز نمی شود.
من سراسیمه گفته در ساعت 12 شما پیشین بخونین، من سراسیمه گفته در ساعت 4:30 سحر بامداد بخونین. اینا وقتش نیست. هر یک چیز به خودش وقت دارد. شناختن وقت این فرض است. دویم عملی که رسول اکرم گفتن خداوند دوست می‌دارد این چی است؟ بر الوالدین، خدمت کردن در حق پدر و مادر. این هم یکی از عمل‌های هست که خدا و پیغمبر خدا این عمل را دوست می‌دارد. سوم عملی که خداوند دوست می‌داشته است الجهاد فی سبیل الله. پیغمبر خدا گفت جهاد، محاربه با دشمن‌های خدا کردنم خداوند و پیغمبر او دوست می‌دارد. از بین این سه عمل که امروز موضوع ما و شما این خدمت کردن در حق پدر و مادر است، ما جدا میکنیم، استثناء میکنیم و میگوییم که بر الوالدین یعنی خدمت کردن در حق پدر و مادر این یکی از چی بوده است؟ یکی از عملهای بوده است که خدای ما و شما این عمل را دوست می‌داشت. خوش به حال آن فرزندهایی که خدمت پدر و مادر میکنند و خودشان را محبوب خداوند میگردانند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید مرد آمد و گفت یا رسول الله اريد الجهاد. پیغمبر خدا میخواهم که در راه خدا جهاد کنم، در محاربه به سوی یهودی ها کار بردارم. رسول الله گفتند احی والدک، پدر و مادر تو زنده هستند؟ این جوان گفتند بله پیغمبر خدا، پدر و مادر من زنده هست. ففیما فجاهد. پیغمبر خدا گفتند رفته خدمت پدر و مادر را انجام بده، این خود جهاد در راه خداست. جهاد بسیار کار مشکل است. جهاد اگرچه به نهایت اجر زیاد داشته باشد، انسان را راست به حساب و داخل جنت بگرداند، لکن کردن جهاد خیلی کار مشکل است. حتی جهادها بجز اینه که با ضد دشمن اسلام می جنگند، بسیار جهادهایی هست که حتی اوناش در ما و شما از عهدش نمیبراییم. حتی یک جهاد دیگرش همین است که کلمه حق را نزد پادشاه گفتن است. کدام شما قدرت دارین که نزد پادشاه بخیزین و پادشاه را مثال شما گپ بزنین که تو نماز نداری یا تو زکات نداری یا تو روزه نداری یا حق مردم را رعایت نمیکنی؟ این کلمه حق خودش چی است؟ جهاد در راه خداست. کدام انسان این جهاد به جا آورده میتونه؟ اونی که مثال شمشیر میبرداری و از کودک زن میگذری، اینش یک جانب همین کلمه حق. یا اینکه یک برادر را گفتن که مثال تو نماز بخوان، یک انسانی که صاحب منصب و پولدار باشد، ما و شما دلاوری نمیشیم برای انسان گپ بزنیم. اینم جهاد در راه خداست. رسول الله گفتند پدر و مادر را در خدمت بکن، این جهاد در راه خداست و تو چی میگیری؟ بهترین مکافات که جنت است. از حساب خدمت پدر و مادر تو بر این نائل میگردانی. مرد دیگری آمد گفت یا رسول الله من احق الناس بالصحابتی، با کی از همه دیده هم صحبت تر شوم؟ با کدامش؟ با پدرم یا با مادرم؟ کدام اینها قطعی؟ کدام اینها حق بسیارتر بالای من دارد؟ رسول الله چی گفتند؟ امک. ثم من؟ قال امک. ثم من؟ قال امک. ثم من؟ قال ابوک. پیغمبر خدا را میگه پرسیدم، رسول اکرم گفتند مادرت از همه دیده حق بسیارتر بالای تو دارد. گفتم رسول اکرم بعد از این کی؟ گفتند بازگشته گفتند مادرت. بازگشته گفتم رسول اکرم بعد مادرم چی؟ گفتند مادرت. بعدن گفتم رسول اکرم دیگر چیز میخوام بعد مادر بر کی؟ بر پدر، بر برادر، بر خواهر. ابوکا. پیغمبر خدا گفتند بعدن بر پدرت چیکار کن؟ خدمت کن. یعنی 3 بار رسول اکرم نام مادر را در این حدیث مبارک ذکر کردند و بعدن حواله به سوی پدر کردند. یک جوانی آمد میگه با همراهی زنش یختصمان فی سبیلهما، در دستشان یک کودک بود میگه در دست این زن، و نزد رسول اکرم حاضر شدند و گفتند رسول اکرم یختصمان فی سبیل، ما یک قضاوت داریم، ما یک
مسئله داره، میخواهیم که این مسئله را شما حل کنید. گفتن چی مسئله هست؟ گفتن این مرد میگوید که من حق بلند دارم و این زن میگوید که من حق بلند دارم، کدام ما حق ما بلندتر است؟ مرد میگد به سوی پیغمبر خدا گفت هذا ولدی خرج من صلبی، همین فرزندی که در دست من است پیغمبر خدا، همین از پشت من است، همین فرزند من است. میگه این زن گشته گفت، زنی همین مرد بود. گفت چی گفت؟ گفت در اصل پیغمبر خدا این فرزند همین مرد است. حمله خفا و وضعه شهوتا، لکن همین آبی که همین فرزند از او به دنیا آمده است این بسیار سبک بود در پشت این مرد، این بس سبکی برداشتش. وقتی که در رحم من پرتافتش از حساب شهوت پرتافتش، لکن وضعته کرها و حملته کرها و ارضعته حولین کاملین. پیغمبر خدا این فرزندی که از آب این مرد در وجود من پیدا شد، این من با مشکلات برداشتم، با مشکلات تولد کردم و باز 2 سال دیگر این شیر دادم. پیغمبر خدا حکم کن، حکم پدر بلند است یا حکم مادر؟ فقضا رسول الله صلی الله علیه و سلم لأمی، بعد پیغمبر خدا حکم کردن که حکم مادر چی هست؟ بلند هست. البته به البته حکم مادر بلند بودنشم اگر ما و شما در سوره لقمان نظر کنیم، خدای ما و شما میگوید و وصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير. صدق الله العظیم. خدا در این سوره قرآن به ما و شما چی سپارش میدهد؟ میگوید چگونه که جمعه پیشین از سوره اسراء به شما خواندم که از اولش امر پیغمبر بود، اینش هم از امر سر میشد و وصینا الانسان. خدا میگوید وصیت کردیم فرزند انسان را، سپارش دادیم فرزند انسان را، امر کردیم فرزند انسان را، یا وظیفه گذاشتیم به گردن فرزند انسان. چه وظیفه گذاشتیم؟ که پدر و مادرش را احترام کند، پدر و مادر را احترام کند. حملته امه وهنا علی وهن، و فراموش نکند که این فرزندی که امروز به وایه رسیده است، این همچنان در یک صورت کلان در دنیا از زمین مثل گندم نروید، بلکه این مادر در شکم خود برداشت. خدا میگه وهنا علی وهن، مشق علی المشق. صاحب تفسیر میگوید یعنی مشکلات به مشکلات، روز به روز مشکلات بالای مادر زیاد میشد، ترا میبرداشت. حملته امه وهنا علی وهن و فصاله فی عامین، باز تو را 2 سال دیگر میگه خداوند شیر داد. ان اشکر لی ولی والدیک، من از شکرانه مرا بجا بیار و بعد شکرانه من شکرانه پدر و مادرتم بجا بیار. و الی المصیر، فراموش نکن که بازگشت تو به سوی من است. من از این سپارش و از این وظیفه‌ای که بر ذمه تو گذاشتم برای احترام پدر و مادر، از تو پرسان میکنم که آیا تو اینا بجا آوردی یا نه. عبدالله ابن سلام در دوره‌های رسول اکرم میگن یهودی بود، لکن ایمان آورده بود. این کس وقتی که میگن بیمار شد، رسول اکرم همراه اصحابش در مسجد نشسته بودند و آمدن به پیغمبر خدا خبر دادن یا رسول الله، عبدالله ابن سلام در حالت نزع جان است و از شما بسیار تکلیف است که در تلقین کلمه شهادت حضرت اشتراک کنید. رسول اکرم از جا خیستند، همراه حضرت عمر، همراه حضرت علی، حضرت بلال خانه عبدالله ابن سلام رفتن نگاه کردن که البته سکرات موت خیلی مشکل است، جان دادن خیلی کار مشکل است. نگاه کردن حال عبدالله خیلی وزنین است و کلمه شهادت بر زبان عبدالله ابن سلام هیچ دور نمیزند. رسول اکرم
بلال را گفتند بلال از همسر عبدالله سوال کن شوهر او در دنیا چگونه حیات خود سپری کرده است. بلال وقتی که از همسر این عبدالله سوال کرد، همسر عبدالله گفتند به خدا قسم عبدالله هیچگاه نماز خود در خانه نمیخواند مگر 5 وقت در نماز در مسجد جماعت از پشت رسول اکرم نماز میخواند. روزی نبود که عبدالله خیر احسان در راه خدا نکنه. عبدالله اکثر وقت روزدار بودند. من نمیدانم که از عبادتهای خدا هیچ تنبلی ندارند. رمضان و ادیت الزکات و حججت البیت فماذا لی. صحبت هم میگذاریم. پیغمبر خدا من 5 وقت نماز میخوانم. یک مرد گفت زکات میتم مالدار هستم، روزه رمضان میگیرم و حج در راه خدا کردم. فماذا لی، حکم من صادر کن، من چگونه آدم هستم؟ من فعل ذلك، پیغمبر خدا گفت کسی که اگر همچنان عملهایی که تو نام بر کردی ای فرزند من انجام داد، کان مع النبیین و صدیقین و شهدا و صالحین، کسی که اگر این عملهای تو الحال فرزند من نامگیر کردی، 5 وقت نماز، دادن زکات، گرفتن روزه و کردن حج، اون کس در روز قیامت همراه پیغمبرها، همراه شهدا، همراه صادقا و همراه صالحین است. الا ان یعوق والدی، لیکن گفت پیغمبر خدا مگر در اینجا یک شرطی است، مگر اینکه اگر عاق پدر مادر نشیده باشد. روزه داشت، زکات میداد، روزه میگرفت، حج کرد، لیکن اگر عاق پدر مادر نباشد، اگر عاق پدر مادر باشد، این عبادت ها برای او هیچ سود و هیچ فایده نداشته است. عبدالله السلام از عبادت هیچ تنقیصی نداشته بوده است. لکن زنش چی گفت؟ فکر میکنم گفت که مادرش از عبدالله ناراضی هست. اینش گفت خاطری من ده هست، یادی من ده هست که مادر عبدالله از عبدالله ناراضی هست. رسول اکرم که از پدر مادر دیدار بر ما و شما شیرینتر و عزیزتر است و غمخوارتر است و باید ما و شما از پدر و مادر دیده پیغمبر خدا را دوستتر بداریم. رسول الله به طاقت شدند. حضرت عمر و حضرت علی را گفتند نزد مادر عبدالله میرین و از مادر عبدالله پرسان میکنین و از او درخواست میکنین که از فرزند خود راضی بشود. حضرت ها خیستن آمدن گفتن تو مادر عبدالله هستی؟ گفتن بله من مادر عبدالله هستم. الحال گفتن میدانی که عبدالله در نزع جان است؟ مادرشون گفتن نه نمیدانم. البته وای به حال او فرزندی که از نزع جانش حتی که مادرش درک ندارد. بین فرزند هیچگاه مادر نمیخواهد که حتی مصیبت فرزندش بیند، لکن در حالت مصیبت ما و شما اگر مادر ما زنده باشد، پدر ما زنده باشد، بالای سر ما و شما مغفرت گناه ما و شما را طلب کند، این یک شادی برای ما و شماست. از آنه که در مرده ما و شما نیاید، در معرکه ما و شما از حساب ملالی که داشته باشد نیاید، این برای ما و شما مصیبت است. گفتن من درک ندارم، لکن من در دنیا و آخرت از عبدالله راضی نیستم. وای به حال اون فرزندی که پدر و مادر میگوید من از فرزند خود راضی نیستم. بسیار کلمه دشوار است. کلمه هست که دیگر هم دنیا و هم آخرت فرزند حل میکند. من از فرزند خود راضی نیستم، نه در دنیا و نه در آخرت. حضرت عمر هراسان شدند، دوان به پیش پیغمبر آمدند، گفتند از زبان مادر این سخن صادر شد. رسول اکرم خود خیستند، مادر را آوردن نزد عبدالله شیناندن، گفتند به چهره فرزند خود نظر کن. در حالتی هست که اگر تو راضی نشوی کلمه شهادت بر زبان این فرزند تو نمیگذرد و حال مشکلات مرگ این آسان نمی شود. گفتم پیغمبر خدا به حق خدا و پیغمبر که من از این فرزند راضی نیستم. گفتن چرا راضی نمی شوی؟ گفت این کسی هست که برای خاطر زنش مرا از خانه خود پیش کردگی هست. برای خاطر زنی خود، برای آنه که مثال
شیرینی و محبت زن در دل او اثر کرد و مرا از خانه خود پیش کرد. من چگونه این فرزند ببخشم؟ رسول الله گفتند به حق آن چیزی که به حق آنه که من پیغمبری تو هستم و تو امتی من هستی، مادر عزیز از فرزند خود بگذر، از فرزند خود راضی شو. میگه این مادر وقتی که این سخن شنید که به حق پیغمبر و به حق امتی بدن تو، گو من از فرزند خود راضی شدم. در زمان میگه نگاه کردن که عبدالله با صدای بلند لا اله الا الله محمد رسول الله را میگه بر زبان خود رانده کردن و به جان به حق تسلیم کردن. رسول اکرم بعد دفن این قبر چی گفتند؟ گفتند که وای به حال اون فرزندی که در دنیا مادر یا پدر از او راضی نباشد و خوش به حال او فرزندی که در دنیا مادر و پدر چی می شود؟ از او فرزند راضی می شود. خوش به حالی. البته از همه شما جوانای عزیز احترامانه از نام پیغمبر خدا خواهش دارم پدر و مادر آزار نتین. باور کنین اگر شما بخواهید که در قبر شما باغهای از جنت باشد و شما وارد جنت شین و قصرهای بهترین جنت از خود کنین، هر آینه پدر و مادر از خود راضی کنین. زیرا رسول اکرم گفتند که دعوت الوالدتی اسرع اجابتا، دعای مادر اسرع اجابتا. اسرع از کلمه چی است؟ در حال اجابت می‌یابد. گفتم پیغمبر دعای مادر در حال اجابتش میرسد. قیل لما یا رسول الله؟ پرسیدن چرا که دعای مادر در حال تأثیر میکند؟ گفت هی ارحم من الاب و دعوت الرحیم لا تسقطو. پیغمبر خدا گفتند زیرا که مادر از پدر دیگر رحمتر است. رسول الله گفتند و دعای رحیم، دعایی که آدمی که رحم داشته باشد، لا تسقطو، نزد خدا نمیغلطد بلکه اون چی می شود؟ بالا برداشته می شود و به اجابت می رسد. حضرت موسی در دل خود گذرانیدن پروردگارا برای ما جنت میگویی، نعمتهای جنت میگویی و من میدانم که پیغمبرهای تو همه وارد جنت میشوند، منم از آن جمله. لکن من در جنت همراه کی هستم؟ همراه کی هستم در جنت و همسایگی کی در من قرار دارم؟ خداوند ندا کرد موسی تو همراه یک قصاب در جنت سکونتی میکنی و هم صحبت میشوی. حضرت موسی میگه در حیرت افتادن قصاب؟ گفتم بله، همراه یک قصاب تو در جنت همراه میشوی. حضرت گفتن اون قصاب کیست؟ گفتن در فلان شهر سکونتی میکند. حضرت میگه از مکان خود سفر کردن و بر آن شهر رسیدن، نگاه کردن که یک قصاب عادی هست، عملش مثل عمل همین آدمهای عادی هست، دیگر هیچ عملی نداره. تا بیگاه میگن همین قصاب نظارت کرد، نگاه کرد. بعد این میگه بیگاه که شد حضرت موسی خودش را معرفی نکرد، شناس نکرد، بلکه گفت مسافر آیا در خانه خود راه میدهی؟ ما مسافر هستیم. گفت بله، البته به البته، مرحمت گفته. از پس این قصاب میگه روان شد. وقتی میگه در خانه قصاب در آمدم، در یک خانه مرا شیناند. البته اون وقتا این قصرها و این 3 ایتاژ و 5 ایتاژ خانه ها نبودن، مگر یک خانه یا 2 کلبه‌ای داشتن خلاص. میگه شیناند و حضرت پیش از آن که نزد من دسترخوان پرتاید و آنچه در خانه دارد پیشنهاد کند، اولا نگاه کرده میگه در کنج خانه یک سبدی بود که پر از پخته بود و در داخلش میگه یک زن خیلی برجا مانده افگار در داخل همون سبد بود. میگه حضرت میگه نزدیک شدن، با دست خود میگه طعام دراز میکردن، بر دهان او کس آب میدادن. وقتی که سیر شد میگه دستش میگه مادر برداشت، یک دعای داد میگه و قصاب میگه از خانه بیرون شد. وقتی میگه این قصاب از خانه بیرون شد، من نزد سبد حاضر شدم و گفتم مادر السلام علیکم، شما کی هستین؟ گفت من
مادر همین قصاب هستم. سالهای زیادی رنج دارم، مصیبت دارم، بیماری دارم، لیکن الحمدلله که این فرزند من دایم در فکر نفقه من هست، شکم و لباس من و جای خواب من دائم معین کردگی هست. میگد گفت مادر عزیز، آیا یگان امید، آیا یگان دعا، آیا یگان درخواست مقصد داری؟ گفت ای مسافر، گفت فقط یک امید دارم و دائم دعای من همین است که این فرزند من بعد این قدر مهربانی هایی که بر من میکند خدایا در جنت در همسایگی حضرت موسی باشد. فقط دعای من گفت همین است. میگه حضرت موسی گریان شدند و گفتند مادر گفتند یک شادیانه بر من بده، یک هدیه بر من بده، زیرا که همان موسی که تو میگوی همان موسی من هستم و همان پیغمبر من هستم و دعای تو در نزد خدا اجابت یافت و این فرزند تو در جنت همراه من است. خوش به حال اون فرزندهایی که همراه پیغمبرها و همراه شهدا در جنت از پشت چی؟ از پشت خدمت کردن در حق پدر و مادر هست. رسول اکرم در حدیثهای فراوان خود به ما و شما خبر میدهد کسی که سحر از خواب میخیزد مرضیاً لابویه، هر وقتایی که سحر بیدار می شود پدر و مادر از او راضی هست، پدر و مادرش راضی هست. مادامی که پدر و مادر راضی شد، رسول الله چی گفتند؟ له بابان مفتوحان الی الجنه. وقتی که پدر و مادر سحر که از تو راضی باشند، دو دروازه از دروازه های جنت برای تو کشاده ایستادگی منتظر تو هستند. و من امسا مثل ذالک، اگر تا بیگه هم که راضی استند، رسول الله گفتند اون دروازه ها هم کشاده منتظر این فرزند هستند. و این کان واحدا فواحد، رسول الله گفت اگر یک تش راضی باشد یک دروازه جنت برای تو کشاده هست. و اگر شخص سحر میخیزد در حالتی که مسخیطا لابویه، پدر و مادر از او راضی نیست، یعنی با او فرزند قهری هستند یا ملال هستند، رسول الله چی گفتند؟ کان له بابان مفتوحان الی النار، دو دروازه از دوزخ برای این فرزند کشاده ایستادگی هست. و من امسا مثل ذالک، اگر تا بگه این پدر مادر راضی نشد، اون دروازه های دوزخ برای این فرزند چی هستند؟ کشاده و منتظر این فرزند هستند. و این کان واحدا فواحد، اگر یکی همین هم غضبناک باشد، میگد ملال باشد، ناراضی باشد، یک دروازه دوزخ برای این فرزند منتظر است. لیکن در دوام رسول الله چی گفتند؟ و این ظلم و این ظلم و این ظلم، 3 بار گفتند اگر چنده که پدر و مادر تو ظالم باشد، پدر و مادر تو ظالم باشد، پدر و مادر تو ظالم باشد، اگر چند پدر و مادر ظالم هم باشد، تو چیکار کن؟ تو خدمتی در حق پدر و مادر برای خود روا ببین و خدمت از آنها کنده نکن. زیرا خدا را بین در سوره همین لقمان و ما و شما چی میگوید؟ امروز بسیار جوان ها میآیند پیش ما، سوال میکنم پدر من فلان گپ گفت، آیا من در همین گپ خلافی اگر پدرم کار کنم چی میشود؟ خیلی خوش به حالشون که سوال میکنن و جواب خودشون میگیرن. خداوند در قرآن به ما و شما تذکر میدهد، میگوید و این جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما و صاحبهما فی الدنیا معروفا. صدق الله العظیم. سوره لقمان است. خدا میگوید اگر پدر و مادر بر کدام شما ای فرزندها امر کنن این که فرزند من با خدای خودت مشرک شو، یعنی شریک در ذات خدا بیا، یا میگویم فرزند من نماز نخوان، فرزند من روزه نگیر، فرزند من مالداری زکات نده، فلا تطعهما، این پدر و مادر بزم این قدر احترامی که دارن تو اطاعتشون نکن. در حالتی که به خدای خود گناهگار شدند پدر و مادر تا اطاعت نکن. و صاحبهما فی الدنیا معروفا،
لیکن اگرچند پدر تو کافر هم باشد، مشرک هم که باشد، مفسرای قرآن زیاده از 10 تفسیر ما در خانه داریم. همش چی میگن؟ و صاحب ما فی الدنیا معروفه. با این پدر کافر، با این پدر مشرک تو چیکار کن؟ معامله خوب کن، در حق اینها خدمت کن. و در بین باز چیکار میکنی؟ همون پدر و مادر وقتی خدمت کردی، مهربانی کردی، شاید که چیکار کند؟ شاید که این هم باز در دلش خداوند یک ترحم و در دلش خدا یک توفیق جایگیر کند و باز به سوی اسلام چیکار کند؟ رجوع کند از حساب خدمت شما. حتی حضرت موسی را میگوید، در روایت ها میآید که وقتی که بالای کوه تور میرفت، با خدای خود میگد نازیده گپ میزد، می نازید که ما با خدای خود چیکار میکنیم؟ یعنی سخن میگوییم. البته و کلم الله موسی تکلیما، این جای حقیقتش است، این یگان افسانه و یگان حکایه نیست، زیرا خدا میگوید که موسی از پیغمبرها کسی بود که همراه من صحبت میکرد، همراه من سخنرانی میکرد. حضرت موسی میگد بالای همون کوه تور میبرامد و بناز با خدای خودش چیکار میکرد؟ صحبت میکرد و احکام و ارکانها را میآورد بر امت خودش میرسانید. روز از روزها میگه حضرت موسی بالای همین کوه تور با خدای خود میگه راز میگفت. خداوند خطابش کرد، موسی گفت تا امروز اگر یاد داشته باشی تو بناز گپ میزدی، مینازیدی، از امروز اعتباراً نزد خدای خودت با ادب باش، احتیاطانه گپ بزن، زیرا تا امروز مادری تو زنده بود، از پسی تو دعا میکرد پروردگارا فرزند من وقتی که نزد تو میآید مبادا بنده هست، یک لغزش میکند، سهوی میکند، خدایا تو این را ببخش و بر این غضب نکن. امروز مادری تو از دنیا گذشت، دیگر تو ناز بردار نداری، نزد خدای خود با ادب باش، با احتیاطانه گپ بزن، زیرا یگانه کسی که دلپری تو بود و در حق تو دعا کن بود این مادری تو بود که از دنیا گذشت. خوش به حالی شما فرزندای عزیز، برادرای عزیزی که احترام پدر و مادر دارین. کدام شما اگر با پدر و مادر ملالم که باشین، امروز چیکار کنین؟ رفته بعد شنیدن این سخنها اگر شما ایمان کامل داشته باشین، ترسی از خدا داشته باشین، باوری بر قبر روز قیامت داشته باشین، از پدرهای خود، مادرهای خود عذرخواهی کنین، قدمهای اونها را بوسه کنین و اونها را احترام کنین. انشاءالله خداوند شما را چیکار میکند؟ همه گناه شما را مغفرت میکند. حتی پدر و مادرم بعد بخشش فرزند انشاءالله باوری دارم که اونها یک صندوق رحم هستند، یک سیله رحم هستند، از فرزند در حال چیکار میکنن؟ گذر میکنن و فرزند خودشان میبخشند. و از این بزرگها بایزید بسطامی هم که خیلی از اولیاهای متقدمین بود، حضرت هم از خدمت پدر و مادر به این درجات خیلی بالای رسیدند که قصه های این حضرت بایزید بسطامی در کتابها خیلی زیاد وارد شدگی است، مگر یک قصه ای که در حق پدر و مادر چگونه خدمت کردند. مولوی جنون در نظمهای خود یادآوری میکند، میگوید چنین فرمود روز آن جگر ریش، چنین فرمود روز آن جگر ریش، زرنج و هم فتوحات رهی خیش. حضرت بایزید حکایه میکند که حضرت میگد روز این جگر سوخته راه خدا میگد یک از رنجهای خود، از خیلی مشقتهایی که در خدمت مادر کرده است روز حکایت کرد و به چی مکافات نائل شد. صحبت داشت که بودی مادرم در بستری خواب، که بودی مادرم در بستری خواب، دلش بیدار نامی ذکر وهاب، به بالای سری آن ام نائیم، و دستم کوزه پر آب قائم. حضرت بایزید بسطامی میگوید مادر من بیمار شد، بستری شد، افگار شد، دیگر قوت خیستن نداشت. من که فرزند او بودم، من که پیرو قرآن بودم، من که پیرو محمد بودم،
و از خدمت پدر و مادر که آگاه بودم، بر بالای سر این مادری خود میگد ایستاده بودم که مادرم فریاد زد فرزندم آب بیار. آمدم میگد به دستم کوزه پر آب قایم، آمدم تا آب آوردم که مادرم خواب برده است. کوزه را داشتم در دستم، زی وهمی که مبادا آب گوید، زی وهمی که مبادا آب گوید، مرا در جستن آبش بجوید. حضرت میگوید من قایم بودنم، راست بودنم و چی مقصد بود؟ و مقصدی که شاید که مادرم آب بگد اگر مرا غافل بیابد یا مرا نیابد. چنان کردم در آن شب انتظارش، دو دستم خسته شد دل انتظارش. چنان همان شب میگد برای من مشکل آمد که در دستم کوزه خود قایم راست ایستادگی، دو دستم میده شد دل بی قرارش، دلم بی قرار میشد، دست ها مانده میشد. با وقتی صبح شد از خواب بیدار، که بودی تشنه لب آن آب تیار. حضرت میگوید صبح شد، میگد همان قایم ایستادن من، فرمان خدا مرا نگذاشت که من در جای خود بشینم، بلکه همان کوزه میگد در دستم ایستاده. نگاه کردم مادرم وقتی صبح میگه از خواب بیدار شد، که بودی تشنه لب آن آب تیار. و مجرد میگه بامداد که بیدار شد آب گفت، آب درازش کردم بنوشید آب گفت ای نیک فرزند، نیاسایی دم تو ای جگربند. البته مادر است، غمخوار است. وقتی آب گفت نگاه کرد فرزندش راست ایستادگی هست. گفت ای نیک فرزند، ای فرزندی که دنیا و آخرت تو آباد است، نیاسایی دم تو ای جگربند. چرا تو یک دم آسایش نکردی؟ چرا یک دم راحت نکردی؟ شبی تاری دراز کوزه بر دست، شبی تار دراز کوزه بر دست، چرا ننشسته ای شیدای سرمست؟ میگه حضرت گفتن مادرش که ای شیدای سرمست، ای دوستی خدا، این شبیت راست تو همین بالای پا قرار داشتی و این کوزه در دستی تو بود؟ میگه حضرت چی گفتن؟ که گفت از ترس آن که آب گویی، که گفت از ترس آن که آب گویی، اگر غافل شوم هر سو بجویی. گفت از خاطر آن من بالای سر تو ای مادر قرار داشتم که مبادایی که اگر یکی آب میگفتی دویم باره من خواب میشدم که بر تو آب میداد. زی تأخیرم ملال آید به خاطر، زی آزارت به جانم میرسد تیر. اگر تأخیر میکردم از تأخیر کردنم میترسیدم، اگر آبت نمیدادم بر جان من صدها تیر مصیبت و مشقت آمده میرسید. از این خاطر گفت حضرت چیکار کردم؟ من بالای پای خود راست ایستادم و خدمت تو را یک شب انجام دادم. از آن دلیابی او در سحرگاه کشاده شد دری اسرار الله. حضرت مولوی میگوید مادامی که دلیابی کرد، مادامی که بر مادر خود خرسند یعنی خدمت کرد، درهای اسرار الهی کشاده شد و میسر شد مراد دل و حکمت، شدم مستغرق فیضان رحمت. وقتی که میگد که اسرار، درهای اسرار که کشاده شد، چکار کرد؟ فیض خداوندی، رحمت خداوندی بالای من همون شب ریخت. با من بر این اولیاگی و به این درجات هایی که رسیدم همه از حساب چی بود؟ از حساب پدر و مادر خدمتش بود. حتی که همین سلطان ویس قرنی که ما و شما داریم، همین حضرت هم از خدمت مادر به این درجات رسیدن که رسول الله خود حضرت سلطان ویس قرنی را ندیدند، لکن به اصحاب خود فرمایش دادند که ابو بکر تو هم سلطان ویس قرنی را نمی بینی؟
لکن عمر تو بر او چیکار میکنی؟ تو بر او رو پرو میشوی. این از معجزه های پیغمبر بود که در حدیث های صحیح پیغمبر میگذرد. تو کس میبینی و اون کس چیکار کن؟ از سلطان ویس قرن تو دعا طلب کن، تو دعا طلب کن. که وای گفتن رسول اکرم وای از کجا میشناسیم؟ گفتن کفی دستش سفید است، یعنی کسل های سفید شده باشد. کفی دستش گفتن سفید است. از این گفتن شما حضرت سلطان ویس قرنی را میشناسید، از او دعا طلب کنید. بین حضرت عمر یار دویم پیغمبری خدا که رسول الله گفته بود انت فی الجنه، ای عمر تو در جنت هستی، باز عمر سپارش داد که دعای حضرت سلطان ویس قرنی را بگیرید. برای چی؟ برای که او خدمت مادر کردگی است و خدمت پدر کردگی است. در مسئله ها میگذرد کسی که عاقی پدر و عاقی مادر است در امامتش کراهیت است. این اگرچه عالم است، اگرچه مفسر قرآن است، اگرچه یعنی چی رتباتی نداشته باشد، اگر عاقی پدر و مادر باشد در نمازی که به مردم میخواند کراهیت دارد. تا این اندازه را فقهای ما و شما مهنت ها کردگیند. کدام پدر و مادری که از کدام فرزندی که اگر ناراضی گذشته باشد، یعنی گذاشته رفتن، برای اونها را هم ابولیث سمرقندی توصیه میدهد. شاید که این فرزندها از حساب نادانی کردند، یا شاید فرزندهایی باشند که این چنین خدمت‌هایی که الحال من ذکر کردم از گذشته ها شاید این خدمت‌ها را نکرده باشند و افسوس بخورند که اگر پدر و مادرمان میشد هر آینه این خدمت‌ها را میکردیم و دعای اونها را میگرفتیم. برای اینها هم وظیفه است. ابولیث سمرقندی میگوید برای آن کسانی که افسوس میخورند که پدر و مادر از آنها راضی شود و این فرزند اهل جنت شود، یا فرزندی که پدر و مادرش از اون ناراضی گذشتگی هست، اونها چیکار کنند؟ اونها باید که اولا گفت حضرت ابولیث سمرقندی هم که محدث است میگوید که اولا خود فرزند باید صالح باشد. برای اینکه اگر پدر و مادر از او راضی شوند، پدر مادری که گذشتگی هستند، بخواهند که اگر اونها را در قبر از خود راضی کند، در دنیا خودش صالح باشد. یعنی هم فرزند نمازخوان باشد، فرزند حلال خور و حلال رفتار باشد. دویم وظیفه‌اش با رفیقهای پدر و مادر رفت و آمد داشته باشد. سیوم وظیفه‌اش خیر و احسان در حق پدر و مادر کند. اون پدر و مادر از این فرزند در این دنیا راضی می شود، اگرچند که ناراضی هم که از دنیا گذشته رفته باشد. و برای آن کسانی که پدر و مادرشان زنده هستند فراموش نکنید که جنت و دوزخ شما در پیش شما هست. اگر راحت جنت میخواهید مرحمت، و اگر درهای کشاده دوزخ میخواهید هم مرحمت در دنیاست، در پیش شماست. لیکن فکر میکنم که عذاب دوزخ ما و شما طاقت نداریم. عذاب دوزخ علاوش آتشش مثل آتش دنیا نیست، بلکه 70 برابر رسول اکرم گفتند از این آتش دنیا فرق کننده است. شما برای یک تجربه بالای یک همین گاز شما شعله‌ور کنید، بالای همون یک بگین ثانیه دستان بالای همون بدارین، در آتش دنیا شما طاقت ندارین. چگونه مثال آتش دوزخ ما و شما طاقت میکنید؟ نداری طاقت یک زخم سوزن، نمی ترسی چرا از سوز گلخن. البته شما طاقت یک زخم سوزن ندارین، از سوز گلخن، از آتش دوزخ چرا شما نمی ترسید؟ و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا از ثواب و از اجرهایی که در این امر معروف و نهی از منکر موجود هست، خدایا این گوش کننده ها را نصیب و روزی بگردانی و خدایا همه ما را محب مسجد و محب پدر و مادر و محب شنیدن امر معروف و نهی از منکر بگردانی و خدایا تمام جوانهای ما را، تمام مردم ما را خدمت کننده در حق پدر و مادر بگردان و با دعای نیک این پدر و مادر وارد شدن جنت را بر همه ما خدایا نصیب روزی بگردان. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
خیر احسان هایی که در پیش ماست، خدای این خیر احسان ها را به درگاهش مقبول بگرداند و خدایا در هر دو عالم این برادرها را سربلند نگاه بداری، مرادها و مطلوبهاشون خدایا حاصل بسازی. آمین و رب العالمین. خیلی سوال های زیادم در نزد ما در خانه هم هست. چند جمعه هست که فقط ما موضوع گپ میزنیم. میخوام که جمعه آینده در باب سوال ها و جواب هایی که هست البته سوال جواب میکنیم و خدا خواسته باشد جمعه های آیندهش باز میبینیم که فصل قیامت یا اگه فصل دیگر را به سمع شما میرسونیم.